تاجیکستان خاک پاکی آریا، ای چراغی تابناکی آریا. یک طرف باغ‌های با صفا، یک طرف سرچشمه آبی شفا. کوه‌هایت میرسند بر آسمان، آب‌هایت آبروی تاجیکان. گشته اقصای عالم را قرین، همچو خاکی پاکی وحدت آفرید. دهستانی من گوشه خاکی وطن، دیدن یک منظرت با لاز از صدها چمن. من در آغوش تو معنای سخن فهمیدم، من در آغوش تو معنای سخن فهمیدم. لذت شعری در این قدر سخن دانستم. از برایم عالم هستی توی استان من، از برایم عالم هستی توی استان من. جان من ای شان من ای دل گلستان. مقصدی من خواندن و دانستن است، در حیاتم زندگی را یافتن است. دوری می جویم زی هر فند و فریب، هم براستی راه رفتن هم سخنها گفتن است. صبح صادق می دمد در ملک نورآباد من، نور پاشد آفتاب بر ملک نورآباد من. قطره‌های آب باران می چکم بر کوه و دشت، می وزد بادی نسیم در ملک نورآباد من. چشم بگشاده وطن را در بهاران دیده‌ام، وه چه خوش است این بهار در ملک نورآباد من. سبزه و سه برگه حسن این دیار زیبا کنند، نکهت گل می رسد از ملک نورآباد من. آبهایش نقرگین و صاف باشد چون زلال، چشمه ها بس بیشمار در ملک نورآباد من. هر کجایی که روم یادش به یاد آید همه، زندگی بهرم خوش است در ملک نورآباد من. سربیناس وصفی وطن یک شعر نو ایجاد کرد، شعر او و صاف بود چون ملک نورآباد من. افتخار از تاجیکستان میکنه، افتخار از تاجیکستان درخشان میکنه. افتخار از پیشوا و آل سامان میکنه. افتخار از جنتی به مثل این روی زمین. افتخار از سغد و خطلان و زرفشان میکنه. افتخار از دشت و صحرای وطن داریم ما. افتخار از سرزمینی پاک رشتان میکنه. افتخار از قله های آسمان بوس جهان. افتخار از قیمتی لعل بدخشان میکنه. افتخار از چهچهی بلبل به هر شاخی در. Понравился выпуск? Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и на уведомления. И расскажите, что